سلام عزیزان دل در کشور کسی اینجور صحتمند لباس آفر وطن داشته باشین. بازم خواهش یک از وطندارا پرده البته نارنگی نگفتن یک کمتون آموزش شدیم. ما خودم تو زیر زبر خونده میفهمیم مقصد هم چیزی که دست میگردم جایش نشان میتونم کجا رو پچق کنین کجا رو ایلا کنین. مقصد کمی ما کرم شما دم جگرتان زد. اگر ویدیو خوشتون آمد اگر میخواین دوام ویدیو و فقط لایک فالو یادتان را. سری تلفن ایتوانو طالبان از موقعیت فقط از این موقعیت فشار میده. خلاص فشار میده اعلام میگه پچق میشه. این نوت که خلاص چی میگه از زیل که بیره پایینتر فقط تار زیر وقتی که خلاص شد بام میگیرین از این موقع گرده باز همه آواز سر میخورد. فقط هم پیشتر بانم شما سمسایه و جای پچق میگیرم ببینم لیکن نه آیستر می نوازم شاید سمسایه فهمیم. بجای را پچه کنه یک انگشت پایینتر چی میگیره سعی کنه فقط زیلا میزنه قای انگشت کلان طالبان میگیره. همه سه انگشت بسیار مهم است. سه انگشت کوشش کنید آماق شوه خواهد دست انگشت های دیگه مهم نیست. ولی طرف کاسه رو به شما نشان بدم. همین حالت یک ذره سریع میگیره. با من گرفتم قیانگوش بسیار فشار ندم آسته که بگیر
وقتی که سرپرده گرفتم فقط تاره سرویس اعلام میشه. این دستان نخورده تار. وقتی گرفتن پرده برجگی ها باز تار زیلا میگیره. با من میگیرین. بیایم سر ضربه فقط هم دستان از جا میگیریم چقدر نگیریم و بیشتر هم دستان با آرامی کوتا میگیرین درازی رو نمیشه بند میشه گیر میگیرن. ویدیو خوشتان آمد لایک و فالو دیگه شیر یادتان نره دم جگرتان نفس. انشاءالله کدام پرده را که خواسته باشین در زیر کامنت نوشته کنین ما براتون جور میکنیم انشاءالله چیزی که واسه توان است. خدا یارتان. تشکر.